اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. اعلام بیزاری از سوی خدا و پیامبرش به کسانی از مشرکان است که با آنها پیمان بسته اید. فسیحوا فی الارض 4 اشهر واعلموا انکم غیر معجز الله وان الله مخزی الكافرین. پس 4 ماه مهلت دارید که در زمین سیر کنید و بدانید که شما نمی توانید خدا را ناتوان سازید و همانا خداوند خوار و رسوا کننده کافران است. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. و این اعلامی است از جانب خدا و پیامبرش به مردم در روز حج اکبر که خداوند و پیامبرش از مشرکان بیزارند. پس اگر توبه کنید برای شما بهتر است و اگر روی بگردانید پس بدانید که شما نمی توانید خدا را ناتوان سازید. و کسانی که کافر شدند به عذاب دردناکی بشارت ده. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. مگر کسانی از مشرکان که با آنها پیمان بسته اید آنگاه آنها چیزی از آن در حق شما فروگذار نکردند و کسی را بر علیه شما یاری ندادند، پس پیمان آنها را تا مدت پیمانشان به آخر و اتمام برسانید. همانا خداوند پرهیزگاران را دوست دارد. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إن الله غفور رحیم. پس هنگامی که ماه‌های حرام پایان پذیرفت مشرکان را هر کجا یافتید بکشید و آنها را اسیر بگیرید و آنها را محاصره کنید و در هر کمینگاه بر سر راهشان بنشینید. پس اگر توبه کردند و نماز را برپا داشتند و زکات را پرداختند آنها را رها کنید. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ. و اگر یکی از مشرکان از تو پناه خواست پس او را پناه بده تا سخن خدا را بشنود،
سپس او را به محل امنش برسان. این بدان سبب است که آنها گروهی اند که نمیدانند. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. چگونه برای مشرکان نزد خدا و نزد رسولش عهد و پیمانی خواهد بود مگر کسانی که نزد مسجد الحرام با آنها پیمان بستید تا زمانی که بر پیمانشان وفادار ماندند شما نیز بر سر پیمانتان وفادار باشید. بیگمان خداوند پرهیزگاران را دوست دارد. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. چگونه پیمانی باشد در حالی که اگر بر شما پیروز شوند نه خویشاوندی را رعایت می کنند و نه پیمان را. شما را با زبانهایشان خشنود می کنند ولی دلهایشان ابا دارد و بیشترشان نافرمانند. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. آیات خدا را به بهای اندکی فروختند پس مردم را از راه او باز داشتند. آنها کار بدی انجام می‌دادند. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. درباره هیچ فرد مؤمنی خویشاوندی و پیمان را رعایت نمی کنند و آنان مردمی تجاوزکارند. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. پس اگر توبه کنند و نماز را برپا دارند و زکات را بدهند برادران دینی شما هستند و ما آیات خود را برای گروهی که می‌دانند بیان می‌کنیم. وَإِن نَكَثُوا أَيْمَانَهُم مِّن بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. و اگر سوگند و پیمانهای خود را پس از عهد و پیمان خیش شکستند و در دین شما طعن زدند پس با پیشوایان کفر جنگ کنید زیرا آنها عهد و پیمانی ندارند باشد که از کردار خود دست بردارند. الا تقاتلون قوما نكثوا ایمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. آیا با گروهی که پیمانهای خود را شکستند و قصد اخراج پیامبر کردند نمی جنگید؟
در حالی که آنها نخستین بار جنگ با شما را آغاز کردند، آیا از آنها می ترسید؟ پس خداوند سزاوارتر است که از او بترسید اگر ایمان دارید. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. با آنها بجنگید تا خداوند با دستان شما عذابشان کند و آنان را رسوا سازد و شما را بر آنها پیروزی دهد و سینه گروه مؤمنان را شفا می بخشد. ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله علیم حکیم. و خشم دلهایشان را از میان میبرد و خداوند توبه هر کس را بخواهد میپذیرد و خداوند دانای حکیم است. ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. آیا گمان کردید که به حال خود رها می شوید در حالی که خداوند هنوز کسانی را که از شما جهاد کردند و غیر از الله و رسولش و مؤمنان را همراز خیش نگرفته اند از دیگران مشخص نکرده است؟ و خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. مشرکان را سزاوار نیست که مساجد خدا را آباد کنند در حالی که به کفر خیش گواهی میدهند. آنها اعمالشان نابود شده و در آتش جهنم جاودانه خواهند ماند. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. مساجد خدا را فقط کسی آباد می کند که به خدا و روز آخرت ایمان آورده و نماز را برپا دارد و زکات را بدهد و جز از خدا نترسد. امید است که اینان از هدایت یافتگان باشند. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا آب دادن به حجاج و آباد ساختن مسجد الحرام را همچون عمل کسی که به خدا و روز قیامت ایمان آورده و در راه خدا جهاد کرده است برابر میگیرید؟ خیر، آنها نزد خداوند برابر نیستند و خداوند گروه ستمکاران را هدایت نمی کند.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. مقام کسانی که ایمان آوردند و هجرت کردند و با اموالشان و جانهایشان در راه خدا جهاد کردند نزد خدا برتر است و آنها همان رستگارانند. یبشرهم ربهم برحمت منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. پروردگارشان آنها را به رحمتی از نزد خود و خوشنودی خیش و به باغ‌هایی از بهشت که در آن نعمت‌های جاودانه دارند بشارت می‌دهد. خالدین فیها ابدا ان الله عنده اجر عظیم. همواره در آن جاودانند، بیگمان اجر و پاداش بزرگ نزد خداوند است. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، پدران خود و برادران خود را دوستان و اولیای خود قرار ندهید اگر کفر را بر ایمان ترجیح دادند و کسانی از شما که آنان را دوست و ولی خود قرار دهند پس آنان ستمکارانند. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. بگو اگر پدرانتان و فرزندانتان و برادرانتان و همسرانتان و خویشاوندانتان و اموالی که به دست آورده اید و تجارتی که از کساد آن می ترسید و خانه هایی که بدان دلخوش هستید در نزد شما از خدا و پیامبرش و جهاد در راه او محبوب تر است، پس منتظر باشید تا خداوند فرمان عذاب خیش را بیاورد و خداوند گروه نافرمان را هدایت نمی کند. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. به راستی خداوند شما را در جاهای زیادی یاری کرد و پیروزی بخشید و در روز حنین نیز یاری کرد، آنگاه که فزونی جمعیتتان شما را شگفت آورده بود، پس سودی به حالتان نداشت
و زمین با همه فراخی و وسعتش بر شما تنگ آمد و سپس پشت نموده فرار کردید. ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. آنگاه خداوند آرامش خود را بر پیامبرش و بر مؤمنان نازل کرد و لشکریانی فرستاد که شما آنها را نمی‌دیدید و کسانی که کافر شدند عذاب و مجازات کرد و این است کیفر کافران. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحیم. سپس خداوند بعد از آن توبه هر کس را بخواهد میپذیرد و خداوند آمرزنده مهربان است. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله علیم حکیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، بیگمان مشرکان پلیدند، پس نباید بعد از امسال به مسجد الحرام نزدیک شوند و اگر از فقر می ترسید پس هرگاه خدا بخواهد شما را از فضل خود بی نیازتان می سازد. بیگمان خداوند دانای حکیم است. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. با کسانی از اهل کتاب که نه به خدا و نه به روز قیامت ایمان دارند و نه آنچه را خدا و رسولش حرام کرده حرام می‌دانند و نه دین حق را میپذیرند بجنگید تا زمانی که با ذلت و خواری به دست خویش جزیه بدهند. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. و یهود گفتند عزیر پسر خداست و نصار گفتند مسیح پسر خداست. این سخنی است که با زبانهایشان میگویند، مشابهت میکنند سخن کسانی که پیش از این کافر بودند. خدا آنها را بکشد چگونه از حق منحرف میشوند. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. آنها دانشمندان و رهبان خیش
و همچنین مسیح پسر مریم را معبودانی به جای الله گرفتند، در حالی که دستور نداشتند جز خداوند یکتایی را که هیچ معبودی جز او نیست بپرستند. او پاک و منزه است از آنچه شریک او قرار می‌دهند. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. آنها می‌خواهند نور خدا را با دهان خود خاموش کنند و خداوند ابا می‌کند مگر اینکه نورش را کامل و تمام کند، اگرچه کافران کراهت داشته باشند. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. او کسی است که رسول خود را با هدایت و دین حق فرستاد تا آن را بر همه دینها غالب گرداند، اگرچه مشرکان کراهت داشته باشند. یا ایها الذین آمنوا ان كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید، بیگمان بسیاری از احبار و رهبان اموال مردم را به باطل میخورند و دیگران را از راه خدا باز می‌دارند و کسانی که طلا و نقره را می‌اندوزند و در راه خدا انفاق نمی‌کنند، پس آنها را به عذابی دردناک بشارت ده. یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. روزی که آن را در آتش جهنم گرم کنند، پس با آن پیشانی هایشان و پهلوهایشان و پشت هایشان را داغ کنند و به آنها گفته شود این همان چیزی است که برای خود اندوختید، پس بچشید طعم آنچه را می اندوختید. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بیگمان تعداد ماه ها نزد خداوند در کتاب خدا از آن روز که آسمان ها و زمین را آفرید 12 ماه است که 4 ماه از آن ماه حرام است. این دین ثابت و درست الهی است. پس در این ماه ها به خود ستم نکنید و دست جمعی با مشرکان بجنگید همان گونه که آنها دست جمعی با شما می جنگند و بدانید که خداوند با پرهیزگاران است. إنما النسيء زيادة في الكفر
يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرین. همانا به تأخیر افکندن و جابجایی ماه‌های حرام افزونی در کفر است. کسانی که کافر شدند با آن گمراه میشوند. 1 سال آن را حلال و 1 سال دیگر آن را حرام میکنند تا مطابق با تعداد ماه‌هایی شود که خداوند تحریم کرده است. پس آنچه را که خدا حرام کرده حلال میشمارند. اعمال زشتشان در نظرشان آراسته شده است و خداوند گروه کافران را هدایت نمی کند. یا ایها الذین آمنوا ما لكم اذا قیل لكم انفروا فی سبیل الله اثاقلتم الى الارض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قلیل. ای کسانی که ایمان آورده اید، شما را چه شده هنگامی که به شما گفته می شود به سوی جهاد در راه خدا حرکت کنید، به زمین می چسبید و سستی می کنید؟ آیا به جای آخرت به زندگی دنیا راضی شده اید؟ حال آنکه متاع زندگی دنیا در برابر آخرت جز اندکی هیچ نیست. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدیر. اگر برای جهاد کوچ نکنید، خداوند شما را به عذاب دردناکی عذاب می کند و قوم دیگری را به جای شما قرار می دهد و هیچ زیانی به او نمی رسانید و خداوند بر هر چیزی تواناست. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. اگر او را یاری نکنید، به راستی که خداوند او را یاری کرد آنگاه که کافران او را از مکه بیرون کردند. نفر دوم از 2 نفری که آن 2 در غار بودند به یار خود ابوبکر می گفت اندوهگین مباش، یقینا خدا با ماست. پس خداوند آرامش خود را بر او فرو فرستاد و با لشکرهایی که شما آن را نمی دیدید او را تأیید و تقویت نمود و کلام کسانی که کافر شدند پایین قرار داد و کلام و آیین خدا بالا و پیروز است و خداوند پیروزمند و حکیم است. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. سبکبار و گرانبار همگی برای جهاد کوچ کنید.
و با اموالتان و جانهایتان در راه خدا جهاد کنید. این برای شما بهتر است اگر بدانید. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. اگر متاعی نزدیک و دست یافتنی بود و سفری آسان و نزدیک در پیش بود، البته از تو پیروی می کردند، ولیکن مسافت راه تبوک بر آنها دور است و به زودی به خدا سوگند یاد می کنند که اگر توانایی داشتیم البته همراه شما بیرون می شدیم. آنها با این کارها خود را هلاک می کنند و خداوند می داند که آنها دروغگو هستند. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. ای پیامبر، خدا تو را ببخشاید چرا به آنها اجازه دادی پیش از آن که راستگویان بر تو آشکار شوند و دروغگویان را بشناسی. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. کسانی که به خدا و روز آخرت ایمان دارند هیچگاه برای ترک جهاد با اموالشان و جانهایشان از تو اجازه نمیخواهند و خداوند نسبت به پرهیزگاران داناست. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. تنها کسانی از تو اجازه میخواهند که به خدا و روز آخرت ایمان ندارند و دلهایشان گرفتار شک است و آنها در شک و تردید خود سرگردانند. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. و اگر آنها می‌خواستند که همراه شما بیرون شوند ساز و برگی برای آن آماده می‌کردند، ولیکن خداوند از حرکت آنها کراهت داشت، لذا آنها را از حرکت باز داشت و به آنان گفته شد با نشستگان بنشینید. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. اگر آنها همراه شما بیرون می آمدند جز فساد و تباهی چیزی بر شما نمی افزودند و به سرعت در میان شما فتنه انگیزی می کردند و در میان شما افرادی هستند که به سخنان آنها گوش فرا می دهند و خداوند نسبت به ستمکاران داناست. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. به راستی که آنها پیش از این نیز فتنه‌گری می کردند و کارها را برای تو دگرگون کردند
تا آنکه حق فرا رسید و فرمان خدا آشکار شد و شما پیروز شدید در حالی که آنها کراهت داشتند. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. بعضی از آنها میگویند در ترک جهاد به من اجازه بده و مرا به فتنه و گناه نیفکن. آگاه باشید که آنها در فتنه افتاده اند و بیگمان جهنم کافران را احاطه کرده است. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. اگر به تو نیکی برسد آنها را ناراحت می کند و اگر مصیبتی به تو رسد میگویند ما پیش از این چاره کار خود را اندیشیده ایم و شادمان باز میگردند. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بگو هرگز مصیبتی به ما نرسد جز آنچه خداوند برای ما نوشته است. او مولای ماست و مؤمنان باید بر خدا توکل کنند. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. بگو آیا برای ما جز یکی از دو نیکی را انتظار دارید و ما برای شما انتظار داریم که خداوند عذابی از نزد خودش به شما برساند یا به دست ما شما را مجازات کند؟ پس شما انتظار بکشید، بیگمان ما نیز با شما انتظار میکشیم. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. بگو انفاق کنید، چه از روی میل باشد یا به اکراه، هرگز از شما پذیرفته نخواهد شد، زیرا شما مردمی فاسق و نافرمان هستید. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. و هیچ چیز مانع قبول انفاقهای آنها نشد مگر آنکه به خدا و پیامبرش کافر شدند و جز با کسالت برای نماز حاضر نمی شوند و جز با کراهت انفاق نمی کنند. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. پس اموالشان و اولادشان تو را شگفت زده نکند، زیرا خداوند می‌خواهد به وسیله آنها را در زندگی دنیا عذاب کند
و در حالی که کافرند جانشان برآید. وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنكُمْ وَمَا هُمْ مِنكُمْ وَلَكِنَّهُمْ قَوْمٌ يَفْرَقُونَ. و آنها به خدا سوگند یاد می کنند که از شما هستند در حالی که از شما نیستند، ولیکن آنها گروهی‌اند که می ترسند. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. اگر پناهگاه یا غارها یا تونلی در زیر زمین بیابند، شتابان به سوی آن می گریزند. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. و از آنها کسانی هستند که در صدقات و غنایم به تو خورده میگیرند، پس اگر از آن اموال بهره‌ای به آنها داده شود راضی میشوند و اگر از آن چیزی داده نشود فوراً خشم میگیرند. ولو انهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. اگر به آنچه خدا و رسولش به آنها داده است راضی باشند و بگویند خداوند برای ما کافی است، به زودی خدا و رسولش از فضل خود به ما عطا می‌فرمایند، ما تنها به سوی خدا رغبت می‌ورزیم، برای آنها بهتر بود. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله علیم حکیم. صدقات و زکات ها مخصوص فقرا و مساکین و کارگزاران آن و دلجویی شدگان و برای آزاد کردن بردگان و ادای وام بدهکاران و در راه خدا و به راه ماندگان است. این فریضه ای مقرر شده از جانب خداست و خداوند دانای حکیم است. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. و از آنها کسانی هستند که پیامبر را آزار می‌دهند و می‌گویند گوش و خوشباور است. بگو برای شما گوش نیکیست، به خدا ایمان دارد و مؤمنان را تصدیق می‌کند و رحمت است برای کسانی از شما که ایمان آورده اند و کسانی که رسول خدا را آزار می‌دهند برایشان عذاب دردناکی است. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. منافقان برای شما به خدا سوگند یاد می کنند تا شما را خشنود سازند، در حالی که اگر ایمان داشتند شایسته تر این است که خدا و رسولش را خشنود سازند. ألم يعلموا أن
من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظیم. آیا نمیدانند بیگمان هر کس با خدا و رسولش مخالفت کند پس مسلماً برای او آتش جهنم است، جاودانه در آن خواهد بود. این همان رسوایی بزرگ است. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. منافقان میترسند که مبادا سوره ای بر علیه آنان نازل شود و به آنها از آنچه درون دلهایشان است آگاه سازد. بگو استهزا کنید، بیگمان خداوند آنچه را که از آن میترسید آشکار میسازد. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. و ای پیامبر، اگر از آنها بپرسید چرا چنین کرده اید، گویند ما حرف میزدیم، شوخی و بازی میکردیم. بگو آیا خدا و آیات او و پیامبرش را مسخره میکردید؟ لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. عذر نیاورید، به راستی که شما پس از ایمان آوردنتان کافر شده اید. اگر گروهی از شما را به خاطر توبه ببخشیم، گروه دیگری را عذاب خواهیم کرد، زیرا که مجرم بودند. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. مردان منافق و زنان منافق همه همانند هم و از یک گروهند. به کارهای زشت فرمان میدهند و از نیکیها باز می‌دارند و دستهایشان را از بخشش می‌بندند. خدا را فراموش کردند، پس خدا نیز آنها را فراموش کرد. بیگمان منافقان همان فاسقان هستند. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقیم. خداوند به مردان منافق و زنان منافق و کفار وعده آتش جهنم داده است، جاودانه در آن خواهند ماند، همان برای آنها کافی است و خدا آنها را لعنت کرده است و برای آنها عذاب همیشگی است. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا
أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. شما منافقان همانند کسانی که پیش از شما بودند هستید، بلکه آنها از شما نیرومندتر و اموال و فرزندانشان بیشتر بود. آنها از نصیب خود بهره‌مند شدند، پس شما نیز از نصیب خود بهره‌مند شده اید، همچنان که کسانی که پیش از شما بوده اند از نصیب خیش بهره‌مند شده بودند. و شما در سخنان ناپسند فرو رفتید، همان گونه که آنها فرو رفتند. آنان اعمالشان در دنیا و آخرت نابود شد و آنان همان زیانکارانند. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا خبر کسانی که پیش از آنها بودند چون قوم نوح و عاد و ثمود و قوم ابراهیم و اصحاب مدین و شهرهای زیر و رو شده قوم لوط به آنها نرسیده است که پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها آمدند ولی نپذیرفتند؟ پس خداوند به آنها ستم نکرد ولیکن خودشان بر خویشتن ستم می‌کردند. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. و مردان مؤمن و زنان مؤمن دوستان یکدیگرند، امر به معروف و نهی از منکر می کنند و نماز را برپا می دارند و زکات را می پردازند و خدا و پیامبرش را اطاعت می کنند. اینانند که خداوند به زودی آنها را مورد رحمت قرار می دهد. بیگمان خداوند پیروزمند و حکیم است. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظیم. خداوند به مردان مؤمن و زنان مؤمن باغ‌هایی از بهشت وعده داده که نهرها از زیر درختان آن جاری است. جاودانه در آن خواهند ماند و نیز خانه‌های پاکیزه‌ای در بهشت‌های جاوید نصیبشان فرموده و خوشنودی خداوند از همه اینها برتر است. این همان کامیابی بزرگ است. یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ علیهم ومأواهم جهنم وبئس المصیر. ای پیامبر، با کافران و منافقان جهاد کن و بر آنان سخت بگیر و جایگاهشان جهنم است و چه بد سرانجامی است. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا
فرحوا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. منافقان به خدا سوگند یاد می کنند که سخنان نادرست نگفته اند و به راستی که سخن کفر گفته اند و پس از اسلام آوردنشان کافر شده اند و قصد چیزی خطرناک کردند که به آن نرسیدند. تنها به این سبب عیب جویی می کنند که خدا و رسولش آنها را از فضل خود بی‌نیاز کردند. پس اگر توبه کنند برای آنها بهتر است و اگر روی بگردانند خداوند آنها را در دنیا و آخرت با عذابی دردناک عذابشان می کند و در روی زمین هیچ کارساز و یاوری نخواهند داشت. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحین. بعضی از آنها با خدا عهد و پیمان بستند که اگر خداوند از فضل خود نصیبی به ما دهد قطعا صدقه و زکات خواهیم داد و از نیکوکاران خواهیم بود. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. پس چون خداوند از فضل خود به آنها نصیبی بخشید به آن بخل ورزیدند و اعراض کنان روی گرداندند و سرپیچی کردند. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. پس این عمل نفاق را تا روزی که او را ملاقات کنند در دلهایشان برقرار ساخت به سبب آنچه که با خدا وعده کرده بودند خلاف نمودند و عهد شکنی کردند و به سبب آنکه دروغ می گفتند. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغیوب. آیا نمی دانستند که خداوند اسرارشان و سخنان در گوشیشان را می داند و بیگمان خداوند دانای غیب هاست. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. کسانی که از مؤمنان رغبت کننده در صدقات عیب جویی می کنند و کسانی را که جز به اندازه توانایی خود چیزی نمی یابند پس عیب جویی و مسخرهشان می کنند، خداوند آنها را مسخره می کند و برای آنها عذاب دردناکی است. استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله
والله لا يهدي القوم الفاسقین. ای پیامبر، برای آنها آمرزش بخواه یا برایشان آمرزش نخواه، اگر 70 بار برای آنها آمرزش بخواهی هرگز خداوند آنها را نمی آمرزد. این بدان سبب است که آنها به خدا و پیامبرش کافر شدند و خداوند گروه فاسقان را هدایت نمی کند. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. واپسماندگان از غزوه تبوک از نشستن خود بعد از مخالفت با رسول خدا خوشحال شدند و کراهت داشتند که با اموال خود و جانهای خود در راه خدا جهاد کنند و به یکدیگر گفتند در این گرما برای جهاد بیرون نروید. ای پیامبر، به آنان بگو آتش جهنم از این گرم تر است اگر در میافتند. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. پس آنها باید کمتر بخندند و بسیار گریه کنند، این جزای آنچه که انجام میدادند. فَإِنْ رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَى طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَنْ تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. پس اگر خداوند تو را به سوی گروهی از آنها بازگرداند و از تو اجازه خروج خواستند، پس بگو هرگز با من خارج نخواهید شد و هرگز همراه من با هیچ دشمنی نخواهید جنگید، زیرا شما نخستین بار به نشستن و کنارگیری راضی شدید، پس با پسماندگان بمانید. ولا تصل على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. و هرگز بر هیچ یک از آنها که مرده است نماز نخوان و بر کنار قبرش نایست، بیگمان آنها به خدا و رسولش کافر شدند و در حالی که فاسق و نافرمان بودند مردند. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. و اموالشان و اولادشان تو را شگفت زده نکند، زیرا خداوند می‌خواهد به وسیله آنها را در زندگی دنیا عذاب کند و در حالی که کافرند جانشان برآید. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُنْ مَعَ الْقَاعِدِينَ. و هنگامی که سوره ای نازل شود که به خدا ایمان آورید و همراه پیامبرش جهاد کنید،
توانگرانشان از تو اجازه میخواهند و گویند بگذار ما با خانه نشینان باشیم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. آنها راضی شدند که با زنان و بازماندگان باشند و بر دلهایشان مهر زده شد، پس آنان چیزی نمیفهمند. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. لیکن پیامبر و کسانی که با او ایمان آوردند با اموال خود و جانهای خود در راه خدا جهاد کردند، نیکیها همه از آن آنهاست و آنانند که رستگارانند. اعد الله لهم جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ذلك الفوز العظیم. خداوند برای آنها باغهایی از بهشت آماده کرده است که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. این کامیابی بزرگ است. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. و عذر آورندگان از اعراب آمدند تا به آنها اجازه داده شود و کسانی که به خدا و رسولش دروغ گفته بودند در خانه نشستند. به زودی به کسانی از آنها که کافر شدند عذاب دردناکی خواهد رسید. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحیم. بر ناتوانان گناهی نیست و نه بر بیماران و نه بر کسانی که چیزی نمییابند خرج کنند گناهی است. هرگاه برای خدا و پیامبرش خیر خواهی کنند بر نیکوکاران هیچ راه سرزنش نیست و خداوند آمرزنده مهربان است. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. و نه بر کسانی که وقتی نزد تو آمدند که آنها را بر مرکبی سوار کنی گفتی چیزی که شما را بر آن سوار کنم نمییابم. آنها بازگشتند در حالی که از اندوه چشمانشان اشک ریزان بود، چرا که هیچ چیزی برای انفاق نیافتند. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. تنها راه سرزنش بر کسانی باز است که از تو اجازه می‌خواهند در حالی که توانگرند. آنها راضی شدند که با زنان و بازماندگان باشند و خداوند بر دلهایشان مهر نهاده است، پس آنان چیزی نمی‌دانند.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. هنگامی که به سوی آنها بازگردید از شما عذرخواهی می کنند بگو عذرخواهی نکنید، ما هرگز گفتار شما را باور نخواهیم کرد. به راستی که خداوند ما را از اخبار شما آگاه کرده است و به زودی خدا و رسولش اعمال شما را خواهند دید. آنگاه به سوی خدای دانای پنهان و آشکار بازگردانده می شوید، پس شما را به آنچه انجام می دادید آگاه می کند. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. هنگامی که به سوی آنان بازگردید برای شما به خدا سوگند یاد می کنند تا از آنها چشم پوشی و اعراض کنید. پس از آنها روی بگردانید و اعراض کنید، بیگمان آنها مردمی پلیدند و جایگاهشان جهنم است به کیفر آنچه که انجام می دادند. یحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. برای شما سوگند یاد می کنند تا از آنها راضی شوید. اگر شما از آنها راضی شوید پس بی تردید خداوند از گروه فاسقان راضی نخواهد شد. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. کفر و نفاق اعراب بادی نشین شدید تر است و به ناآگاهی از حدود و احکامی که خدا بر پیامبرش نازل کرده سزاوارترند و خداوند دانای حکیم است. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سمیع علیم. از اعراب بادیه نشین کسانی‌اند که آنچه را در راه خدا انفاق می کنند غرامت به حساب می آورند و منتظرند حوادث و پیش آمد ناگواری به شما برسد. حوادث بد و ناگوار بر خودشان باد و خداوند شنوای داناست. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحیم. و از اعراب بادی نشین کسانی‌اند که به خدا و روز آخرت ایمان دارند و آنچه را در راه خدا انفاق می کنند سبب تقرب به خدا و دعای پیامبر می دانند. آگاه باشید
بیگمان اینها سبب تقربشان خواهد بود و خداوند به زودی آنها را در رحمت خود وارد خواهد کرد. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. و پیشگامان نخستین از مهاجرین و انصار و کسانی که به نیکی از آنها پیروی کردند، خداوند از آنها خوشنود گشت و آنها نیز از او خوشنود شدند و برای آنها باغ‌هایی از بهشت آماده کرده است که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. این کامیابی بزرگ است. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. و از میان اعراب بادیه نشین که پیرامون شما هستند گروهی منافقند و از اهل مدینه نیز گروهی خوی نفاق گرفته اند. تو آنها را نمی شناسی ولی ما آنها را می شناسیم. به زودی آنها را دوبار عذاب خواهیم کرد، سپس به سوی عذابی بزرگ فرستاده می شوند. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحیم. و گروه دیگری نیز هستند که به گناهان خود اعتراف کردند، کارهای شایسته و ناشایسته را به هم آمیختند. امید است که خداوند توبه آنها را بپذیرد. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. از اموال آنها صدقه و زکات بگیر تا به وسیله آنها را پاک سازی و تزکیهشان کنی و برایشان دعا کن. یقینا دعای تو مایه آرامش برای آنهاست و خداوند شنوای داناست. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. آیا نمی‌دانند که تنها خداوند توبه را از بندگانش می‌پذیرد و صدقات را می‌گیرد و بیگمان خداست که توبه پذیر مهربان است. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. و بگو عمل کنید پس به زودی خداوند و پیامبرش و مؤمنان اعمال شما را خواهند دید
و به زودی به سوی خدای دانای پنهان و آشکار بازگردانده میشوید. پس شما را به آنچه انجام میدادید آگاه میکند. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. و گروه دیگری نیز موقوف به فرمان و مشیت خداست، یا آنها را عذاب می کند و یا توبه آنها را می پذیرد و خداوند دانای حکیم است. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. و کسانی که برای زیان رسانیدن به مسلمانان و کفر و تفرقه افکنی میان مؤمنان مسجدی ساختند و تا کمینگاهی برای کسانی که از پیش با خدا و رسولش مبارزه کرده اند باشد، و البته آنها سوگند یاد می کنند که قصدی جز نیکی نداشته ایم و خداوند گواهی می دهد که یقینا آنها دروغگو هستند. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. ای پیامبر، هرگز در آن مسجد نایست، آن مسجد که از روز نخست بر پایه تقوا بنا شده شایسته تر است که در آن به نماز بایستی. در آن مردانی هستند که دوست دارند که پاکیزه شوند و خداوند پاکیزگان را دوست دارد. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا کسی که اساس و بنیان آن را بر ترس از خدا و خوشنودی او آن را بنا کرده بهتر است، یا کسی که اساس و بنیان آن بر کنار پرتگاه سستی بنا نهاده است؟ پس ناگهان با او در آتش جهنم فرو ریزد و خداوند گروه ستمکاران را هدایت نمی کند. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. آن بنایی که آنها نهاده اند پیوسته در دلهایشان مایه شک و نفاق خواهد بود، مگر اینکه دلهایشان پاره پاره شود و بمیرند و خداوند دانای حکیم است. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله
واستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظیم. بیگمان خداوند از مؤمنان جانهایشان و اموالشان را خریده است به بهای اینکه بهشت برای آنها باشد، بدین صورت که در راه خدا جنگ می کنند پس می کشند و کشته می شوند. این وعده حقی است بر او که در تورات و انجیل و قرآن آمده است و چه کسی از خدا به عهدش وفادارتر است. پس شاد باشید به داد و ستدی که شما با او کرده اید و این همان کامیابی بزرگ است. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنین. آنها توبه کنندگان، عابدان، سپاسگزاران، روزه‌داران، رکوع کنندگان، سجده کنندگان، فرمان دهندگان به معروف و بازدارندگان از منکر و حافظان و نگهدارندگان حدود و احکام الهی هستند و مؤمنان را بشارت ده. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. برای پیامبر و کسانی که ایمان آوردند شایسته نبود که برای مشرکان طلب آمرزش کنند، هرچند از نزدیکانشان باشند، بعد از آنکه برای آنها روشن شد که آنها اهل دوزخند. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. و آمرزش خواستن ابراهیم برای پدرش نبود مگر به خاطر وعده‌ای که به او داده بود. پس چون برای او آشکار شد که او دشمن خداست از او بیزاری جست. بیگمان ابراهیم لابه کننده بردبار بود. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. و هرگز خداوند قومی را بعد از آنکه آنها را هدایت کرد گمراه نمی کند تا آنکه چیزهایی را که باید از آن بپرهیزند برای آنها بیان کند. بیگمان خداوند بر هر چیزی داناست. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. یقینا فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن خداست. زنده می کند و می میراند و شما را جز خدا کارساز و یاوری نیست. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة
الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحیم. قطعا خداوند رحمت خود را شامل حال پیامبر و مهاجران و انصار، آنان که در زمان سختی و تنگ دستی از او پیروی کردند نمود. بعد از آن که نزدیک بود دلهای گروهی از آنها از حق منحرف شود، سپس توبه آنها را پذیرفت. بیگمان او نسبت به آنها رؤوف و مهربان است. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحیم. و همچنین بر آن 3 نفری که موقوف گذاشته شدند تا آنگاه که زمین با همه فراخیش بر آنها تنگ شد و از خود به تنگ آمدند و دانستند که پناهگاهی از خدا جز به سوی او نیست. سپس رحمت خود را شامل حال آنها نمود تا توبه کنند و توبه آنان را پذیرفت. بیگمان خداوند است که توبه پذیر مهربان است. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ای کسانی که ایمان آورده اید از خدا بترسید و با راستگویان باشید. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. سزاوار نیست که اهل مدینه و اعراب بادیه نشین که اطراف آنها هستند از همراهی رسول خدا باز پس مانند و نه برای حفظ جان خود از جان او چشم بپوشند. این بدان سبب است که هیچ تشنگی و خستگی و گرسنگی در راه خدا به آنها نمی رسد و هیچ جا منزل نمی کنند و گامی که موجب خشم کافران شود بر نمی دارند و هیچ دستبرد و گزندی به دشمن نمی رسانند مگر اینکه به سبب آن عمل صالحی برایشان نوشته شود. بیگمان خداوند پاداش نیکوکاران را ضایع نمی کند. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. و هیچ مال کوچک یا بزرگی را در راه خدا انفاق نمی کنند و هیچ وادی و سرزمینی نمی پیمایند مگر اینکه برای آنها نوشته می شود تا خداوند پاداش نیکوترین کردارشان را به آنها بدهد. وما كان المؤمنون لينفروا كافة
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. و ممکن نیست که مؤمنان همگی برای جهاد کوچ کنند، پس چرا از هر گروهی از آنان دسته‌ای کوچ نمی کنند تا در دین دانش بیاموزند و قوم خود را هشدار دهند هنگامی که به سوی آنها بازگشتند، باشد که آنها بترسند. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. ای کسانی که ایمان آورده اید، با کسانی که از کافران که نزدیک شمایند جنگ کنید و باید آنها در شما شدت و درشتی بیابند و بدانید که خداوند با پرهیزگاران است. و اذا ما انزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. و هنگامی که سوره ای نازل شود، پس بعضی از آنها به دیگری میگوید این سوره ایمان کدام یک از شما را افزود؟ به آنها بگو اما کسانی که ایمان آورده اند پس به ایمانشان افزوده و آنها شادمانی می کنند. و اما الذین فی قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم وماتوا وهم کافرون. و اما کسانی که در دلهایشان بیماری است پس پلیدی به پلیدیشان افزوده و در حالی که کافر بودند مردند. اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مرة او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. آیا آنها نمی بینند که در هر سال یک یا دو بار آزمایش می شوند؟ باز توبه نمی کنند و نه آنها پند می گیرند. و اذا ما انزلت سورة نظر بعضهم الى بعض هل يراكم من احد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. و هنگامی که سوره ای نازل شود بعضی از آنها به بعضی دیگر نگاه می کنند گویند آیا کسی شما را می بیند؟ سپس باز می گردند خداوند دلهای آنها را از حق باز گردانید زیرا که آنها گروهی‌اند که نمی‌فهمند. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. یقیناً پیامبری از میان خودتان به سویتان آمد که رنجهای شما بر او دشوار و گران است و بر هدایت شما سخت اصرار دارد و نسبت به مؤمنان رؤوف و مهربان است. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ
علیه توکلت وهو رب العرش العظیم. پس اگر روی برگردانند بگو خدا برای من کافی است، هیچ معبودی به حق جز او نیست، بر او توکل کردم و او پروردگار عرش عظیم است.